خبرگزاری‌ها در داخل از بازگشت قطعی برق و خاموشی‌های گسترده در سراسر کشور خبر میدن. بر اساس گزارش‌ها در شهرهای مختلف استان‌های مازندران، قم، تهران، البرز، آذربایجان غربی، یزد، کرمانشاه، فارس و خوزستان از امروز برنامه قطع برق و خاموشی‌ها اجرا شده. درباره تهران با وجود اون که خبرگزاری‌ها بامداد امروز برنامه خاموشی برق در برخی نقاط پایتخت رو منتشر کردن، اما ساعتی بعد اداره برق استان تهران اون رو تکذیب کرد. پیرامون زمانبندی این خاموشی‌ها ادعا شده که قطعی برق برای مناطق مسکونی بین ساعت 9 صبح تا 5 بعد از ظهر، یعنی زمانی که افراد در خونه نیستن، خواهد بود. مدت قطعی برق هم بین 1.5 ساعت تا 2 ساعت گزارش شده، اما بر اساس گزارش‌های مردمی لزوما این خاموشی‌ها بر اساس زمانبندی‌های اعلام شده صورت نمیگیره، در حالی که از نیمه دوم سال گذشته رسانه‌های حکومتی برای کنترل افکار عمومی از واژه کمبود انرژی در پوشش‌های خبری خودشون استفاده نمی‌کنند و واژه ناترازی رو جایگزین اون کرده بودن. به نظر میرسه که به دلیل حساسیت افکار عمومی حالا واژه ناترازی هم از رسانه‌ها حذف شده و عبارت اختلاف میان تولید و مصرف جایگزین اون شده. مقامات حکومتی به جای توضیح دلایل موج تازه قطعی گسترده برق به توجیه اون پرداختن و البته مردم رو مقصر دونستن. بشنوید اظهارات امروز مصطفی رجبی مشهدی، سخنگوی صنعت برق و مدیر عامل شرکت توانی رو. در سال جاری به دلیل خشکسالی ما امکان استفاده حداکثری از ظرفیت تولید نیروگاه برقابی رو نداریم. ما امسال نسبت به سال گذشته تنها از 1/3 ظرفیت تولید برق نیروگاه برقابی میتونیم استفاده بکنیم. علاوه بر اون بخشی از تعمیرات نیروگاه که در سال گذشته به دلیل محدودیت‌هایی که در سوخت داشتیم موکول به سال جاری شد و اینها حتما باید تعمیرات اساسی بشن. میدونید که حدود 30% از نیروگاه کشور عمر بالایی دارن، حتما این تعمیرات لازم هستش که انجام بشن. یکی دیگه از اقداماتی که صورت گرفت این بود که برای اینکه تولید نیروگاه اتمی رو انشالله در تیر و مرداد داشته باشیم و عملیات تعویض سوخت داشت، این نیروگاه رو از مدار خارج کردیم تا انشالله بتونیم از ظرفیت این نیروگاه هم در تیر و مرداد استفاده بکنیم. این دلایل منجر به این شد که ما ظرفیت تولیدمون پاسخگوی میزان مصرف نباشه. همینجا لازم میدونم توضیح بدم که رشد مصرف برق کشور توی این دوره ابتدای سال بیش از 6% بوده. 6% عدد بسیار بزرگی است. در حالی که با خشکسالی گسترده و سوء مدیریت حکومت اسلامی قطعی برق و آب اجتناب ناپذیر گزارش شده، یک عضو کمیسیون انرژی مجلس شورای اسلامی در گفتگو با خبرگزاری شفقنا گفته در تابستان امسال علاوه بر قطعی آب و برق، شهروندان با احتمال قطعی گسترده خطوط مخابراتی و اینترنتی هم مواجه خواهند بود. فرهاد شهرکی نماینده زابل در مجلس شورای اسلامی گفته که به دلیل وقوع خاموشی‌های مکرر و طولانی مدت برق در سال گذشته، باتری‌های مورد استفاده در دکل‌های مخابراتی سراسر کشور به شدت آسیب دیدند و در صورت عدم تعمیر و تعویض در تابستان خطوط مخابراتی و اینترنت قطع خواهند شد. برای اینکه ما اوضاع رو بررسی بکنیم از خانم روشنک آسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی، دعوت کردیم که همراه ما باشن. خانم آسرکی، سپاسگزارم از اینکه همراه ما شدید. سخنگوی صنعت برق کشور گفته نیروگاه‌ها دارن تعمیر میشن، نیروگاه‌های اتمی هم از تیر و مرداد برمیگردند. آیا با این شرایط اگر اینها درست بشه موضوع ممکنه که مشکل قطعی برق هم حل بشه؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. آنچه که در مورد بحران کمبود برق در ایران وجود داره این هستش که محصول 1 ماه و 2 ماه و 6 ماه نیست، محصول چندین سال ناکارآمدی جمهوری اسلامی در سرمایه گذاری کارآمد در شبکه تولید و توزیع برق کشور هست و این موضوعی نیست که با راهکارهایی که امروز سخنگوی صنعت برق کشور مطرح کرده بتونن اون رو جبران بکنن. یکی از مسائل مهم این هستش که دولت پزشکیان که از ابتدایی که این دولت آغاز به کار کرد در اوج بحران کمبود برق سال گذشته بود، مدام بر برنامه‌ریزی‌هایی برای سرمایه‌گذاری و افزایش تولید تمرکز داشتن مقامات دولتی، اما آنچه که اتفاق افتاده اینه که در واقع افزایش تولید نیازمند بودجه کلانی هست که سرمایه گذاری بشه. این بودجه رو قطعا دولتی که این روزها با کسری بودجه شدید و کاهش شدید منابع ارزی
روبرو هست در دست نداره. از طرف دیگه وزیر نیرو در بهمن ماه امسال این وعده رو داده بود که ما برنامه‌ریزی‌هایی کردیم که مردم در سال 1404 یعنی سالی که الان آغاز شده اصلا با کمبود برق روبرو نشن، در حالی که از همین ابتدای سال و در اقدامی تقریبا بی سابقه از فروردین ماه جیره برقی برق بخش خانگی جیره بندی شده و خاموشی آغاز شده. این نشون میده که اتفاقا این بحران خیلی عمیق‌تر از آن چیزی هست که امروز سخنگوی صنعت برق اعلام کرده. همچنین زمانی که اینها میگفتن ما تلاش میکنیم خاموشی اتفاق نیفته، زمانی بود که همچنان امیدوار بودن که بارندگی‌های فصل زمستان بتونه مخازن سدها رو پر بکنه و نیروگاه‌های برق‌آبی بتونه بخشی از این کمبود رو جبران کنه، در حالی که اتفاقا روند برعکس بود. سدها الان خالی هستن و اتفاقا خود سخنگوی صنعت برق امروز به این موضوع اشاره کرده که ما با کاهش ظرفیت تولید در نیروگاه‌های برق‌آبی هم روبرو هستیم. در چنین شرایطی من فکر نمی‌کنم بتونن این کمبود برق رو جبران بکنن و این مسئله اتفاقا در ماه‌های آینده بسیار تشدید خواهد شد. ضرر قطعی برق به مخابرات و اینترنت هم کشیده شده و مطرح شدن مسئله قطعی برق، قطعی در واقع اینترنت در تابستان، این چه اندازه جدی هست این هشدار و این ضرر ممکنه به چه صنایع دیگری هم تسری پیدا کنه؟ هشداری که داده شده مبنی بر این هستش که نوسانات و قطعی برق بر روی تجهیزات مخابراتی اثر منفی خواهد گذاشت و این تجهیزات به دلیل اینکه واردات محور هستن و نیازمند واردات هستن و تولیدی که در داخل میشه توان این رو نداره که بتونه اون زیان گسترده به تجهیزات رو پوشش بده، در نتیجه معتقد هستن که این میتونه باعث بشه که تجهیزات از کار بیفته، کارکردشون کاهش پیدا کنه، بهره وریشون کاهش پیدا کنه و در نتیجه با قطع خطوط تلفن همراه یا اینترنت روبرو بشیم. منتها این مشکل دقیقاً در سال گذشته برای بسیاری از صنایعی و تولید کنندگانی که با جیره بندی برق روبرو بودن اتفاق افتاد. یعنی قطع برق باعث میشه که در خطوط تولید، در تجهیزات کارخانه ها و در حتی سیستم برقکشی کارخانه ها اختلالاتی به وجود بیاد و اتفاقا بخشی از زیانی که ما معتقد هستیم و گزارش میشه که به صنایع و تولید کنندگان ایرانی وارد شده به دلیل قطع برق، اتفاقا بخشی از این زیانی هستش که به تجهیزات و تکنولوژی های آنها وارد شده و منظورم این هستش که این از سال پیش هم وجود داشته و دولت یه برنامه، یه وعده‌ای داده بود دولت پزشکیان به صنایع که من این خسارتی که شما دیدید بابت قطع برق رو جبران خواهم کرد، که متاسفانه این وعده مثل تمام وعده‌های دیگه‌ای که میدن بی عمل از آب در اومد و همین چند روز پیش صنعتگران اعلام کردن که هیچ برنامه‌ای حتی دولت نداره برای اینکه این خسارت رو جبران بکنه. سپاسگزارم از صحبت‌های شما خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما بودید. سپاس.